سلام بچه چطورید؟ آقا امروز اومدیم ببینیم این زامبیایی که ما رو تو سروایوال پاره میکنن هوششون چقدره. بله بریم ببینیم چی میشه. اول از این داشمون شروع میکنیم ببینیم چیکار اوه زامبی اول مرد. بچه اونجا رو بچه فنا داد. چرا اونجا رو بذار من کات کنم برم اونجا رو درست کنم. خب آقا اونجا هم درست کردم. بریم ببینیم زامبی دوم هوش و ذکاوتش چقدره. برو بریم. خب ببینم چیکار میکنی. چی شد؟ فکر کنم خود چقدر سریع اسکول افتاد. بچه بخاطر که من ندیدم به نظر من یه بار دیگه این امتحان انجام بدیم، چون من درست نتونستم. نه شما ببینید نه. اگه زامبی با هوشی باشه دوباره، اگه زامبی مسخره باشه دوباره میره. آها دیگه این دفعه نرفت تو تله، این دفعه مثل که واقعا برنده شد. خب بمیر. زامبی دوم هم بچه برنده شد. ایول بریم سراغ زامبی سوم. زامبی سوم بچه برنده شد. چه خبرتون ها؟ یکیتون ببازید، ببینید جفتتون ببینید تا ببینید. خب بریم سراغ زامبی چهارم. زامبی چهارم ببازه که این ویلیجرهای بدبخت. اینا هم برد که نه، اینا بلدن کارشونو واقعا. دمتون گرم زامبی های باهوش. آفرین شما ویلیجرهای خیلی باهوش‌تر بودید. دمتون گرم. چه لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نکنید. مرسی.